بچه عزیز خوبید؟ اومدیم با یه ویدیو جدید بچه ها. هم ویدیو قبلی رو گرفتم، ویدیو الان هم دارم میگیرم بچه ها. این ویدیو خیلی بچه ها واقعیه. پسرخوانده هک شده رو میخواین بیان بچه ها، من براتون پیدا کردم بچه ها. میدونم این چیه، میگم بازی پسرخوانده هک شده خیلی کمیاب شده بچه ها. الان ما براتون پیدا کردیم. الان بچه ها بهتره بیاین اینجا فیلتر رو روشن کنید، فیلتر چگونه روشن و بریم به تلگرام بچه ها. بعد که اومدیم اینجا شما وارد اینجا اینو میشید. ببخشید خورده بچه ها. اینو میزنید، مینویسید کلاچ هک شده عدد 2. اولین کانال رو بهش میزنید بچه ها. ببینید اینجا یه مش خرت و پرته. وقتی که اگر یه خورده دیگه بیاین بالا پسرخوانده هک شده هست بچه ها. حالا من دانلود کردم اونجوری دانلود کردم، اینجوری دانلود نکردم که بیاد اینجا. حالا میریم بچه ها دانلود کنیم. من تازه دانلودش کردم و فکر کنم الکیه بچه ها. این پسرخوانده نسخه قدیمیشه بچه ها. اینو دیگه پولاش همونجوری بی‌نهایت نیه، تموم میشه پولاش اما زیاد تموم نمیشه بچه. کد جایزشو اگر من بهتون بگم بزنید دیگه، هر رو میتونید 50 تا الماس بگیرم. الماساتون رو پر کنید. باید وایسیم بچه ها. این پسرخوانده میشه آفلاین هم توش بازی کرد بچه ها. به خدا این دروغ نیست. من تو گوشی دیگه نصب کردم و باورم نمیشه. حالا باید وایسیم تا نصب شه بچه ها. ویدیو استو میکنم تا نصب شه بچه ها. پسرخوانده نصب شد بچه ها. الان نتمونو فیلتر شکنمونو خاموش میکنیم و وارد پسرخوانده میشه. عکسشو ببینید همینجوری بچه ها. این واقعا الکی نیست بچه ها. مجاز تایید و بچه میزنید شروع بازی بچه ها. الان میبینید نت گوشیمون روشن نیست، نه داده نه وای فای. حالا باید وایسیم بچه ها. مطمئنم که همین باشه. اوه بچه ها اومد. ببینید اگر میخواین آفلاین بازی کنید سمت چپی رو بزنید بچه ها. سمت چپی رو روشن کنید و اینو بزنید، ثبت رو بزنید بچه ها. حتما باید گزینه سمت چپی رو روشن کنید. اگر اون رو روشن کنید به صورت آنلاین باید میشه بازی کنید. ببینید بچه ها سنیتم خاموشه. ببینید داره میاد. اوه بچه ها اومد بچه ها. و پول بی‌نهایت پول و با صندوق مبارزه و بچه ها بازه اما نصفش باز نیست. بعضی قهرمانه شد تا 100 برده ارتقا داده و بچه اینا. بچه ها یه مشکلی داره، ایناش مصنوعی بازی باید بکنید بچه ها. این اما خیلی خفنه. نسخه قدیمیشه، میدونم نسخه قدیمیشه بچه ها. کدش رو که میخواستم بهتون بگم، کد جایزه رو وارد کنید. مینویسید الماس رو که زدی ثبت بچه ها. الماس بهتون میده. اگر خرت و پرتم بنویسید براتون میاره. اینا بچه ها ببینید دروغ نگم. خرت و پرت الان می‌نویسم یه چیزی و بچه ها ببینید اومد. بچه ها مرسی که این ویدیو رو دیدید. حتما لایک کنید. ممنونم و مرسی که این ویدیو رو تا آخر دیدید. خداحافظ.